سلام عرض میکنم خدمت همه همراه گرامی. از تقریبا 2000 بازدید کننده کانال یوتیوب و تقریبا 7000 نفری که داخل کانال RTM در خدمتشون هستیم. خاشر توتی هستم با جلسه سوم کورس آموزشی پرایس اکشن به روش RTM در خدمت شما. خب تا اینجا ما 2 جلسه از این سبک تحلیلگری رو با هم دیگه پیش بردیم و گروهی که هستش تو تلگرام برای پرسش و پاسخ میتونم بگم تقریبا توی این 2 هفته گذشته زمانی که ما گروه رو اعلام کردیم باز برای پرسش و پاسخ پیرامون مبحث RTM تقریبا همه مدل سوالی پرسیده میشه بجز خود RTM. در مورد الیوت پرسیده میشه، در مورد نمیدونم کندل شناسیش پرسیده میشه، در مورد پرایس اکشن کلاسیک پرسیده میشه و اما هیچ چیزی در مورد خود RTM یا حالا بحث عرض و تقاضا پرسیده نشده. یا اگرم بوده 2-3 تا سوال بوده، 4 تا سوال بوده از شاید 30-40-50 تا سوالی که بوده. جلسه گذشته پرداختیم به بحث مفهوم ذهنیت سفارشات و بحث عرضه و تقاضا. 2 تا الگوی پرایس اکشنی معرفی کردیم به شما، یکیش رالی بیس رالی و دراپ بیس دراپ و دیگری رالی بیس دراپ و دراپ بیس رالی بود و اینکه چجوری بیس ها رو پیدا کنیم و چجوری علامت بزنیم. همه اینا صحبت شد. توی پرسش و پاسخ ها اون 2-3 تا سوالی که حالا یه مقدار مربوط بود، 1-2 تا سوال خوبی بود و گفتم شاید بعد نباشه قبل از اینکه بخوایم مباحث و مطالب امروز رو شروع کنیم یه صحبت در موردشون داشته باشیم. یکی این بود که پرسیدن آقا ما بیسمون رو چجوری بفهمیم برای کدوم تایم فریم. حالا اگرچه که ما این رو توضیح داده بودیم ولی خب دوستان شما بیستون اولا تو هر تایمی هستین بیستون باید 1 الی 3 نهایتا دیگه 4 تا کندل باشه و اینکه حالا بعضی از سبکا میگن نه حداقل 3 تا کندل تا 6 تا 7 تا کندل اصلا ملاک نیست. شما مهم این هستش که بعد از 2 تا بعد از یک حرکت مومنتوم یک تصمیم گیری ببینی و بعد از اون تصمیم گیری مجددا یک مومنتومی رو ببینی. پس بنابراین اصلا اینجوری نیست که حداقل 3 تا کندل، نه. و چرا میگیم نهایتا 4 تا کندل؟ به خاطر اینکه بیشتر از اون دیگه انقدر زمان زیادی گذرونده احتمالا همه سفارشات پر شده و دیگه چیزی در اون بیس باقی نمونده. بنابراین این در مورد این موضوع و اینکه دوستان وقتی توی هر تایم فریمی هستیم قیمت اون به یک محدوده تقاضا، به یک بیس، به یک دیمند وقتی میرسه تارگتش حالا فعلا به صورت اولیه اینجوری در نظر بگیریم یک محدوده عرضه توی همون تایم فریم. یعنی شما وقتی روی تقاضا خرید بای میزنی، خرید میزنی با استفاده مشخصتون، تارگتتون اولین محدوده عرضه است فعلا. یعنی خیلی در واقع استثناءات داره. فعلا به عنوان یک تحلیل و تمرینی که تو دمو میخواید انجام بدید با این شرایط تمریناتون رو انجام بدید. یعنی شما از یک دیمند، از یک بیس بای میزنی، تارگت باید بیس یا یک سپلای بعدی باشه که اونجا بازار اقدام به عرضه میکنه. یه سوال دیگه هم که پرسیده شده بود این بود که آقا من میام مثلا بیس هم بخوام کل چارتم پر بیس. دوستان وقتی بیس هایتون رد میشه قیمت دیگه ازش، حالا بلوز یه استثنا که این جلسه صحبت میکنیم در موردش و جلسات بعدی، شما دیگه نباید در نظر بگیرید مثل سطوح کلاسیک نیستش که شما بیس شما اصلا برخورد اولشه که فقط برای شما مهمه. حالا درسته خیلی وقتا برخورد دوم سوم هم واکنش داریم ولی ما فعلا اصطلاحا بهش میگم first time back FTB مخففش. ما فقط FTB ها رو اصلا ترید قرار بکنیم، اصلا دیگه بازگشت های دوم و سوم رو قرار نیست حتی نگاه بکنیم بهش. و دوستان شما یه چیزی من بهتون بگم، شما اومدید که بتونید اومدید RTM رو یاد بگیرید که بتونید معامله کنید، نه اومدید RTM رو یاد بگیرید که بتونید یه فورکست بدید، مثلا به تایم دیلی تا 5 ماه آینده قیمت رو پیش بینی کنید و نقاشی کنید روی چارت و اصلا به درد نمیخوره این کار. و این برای کسی خوبه که داره به مثلا بانک‌های مرکزی تحویل میفرسته یا حالا شما قراره یاد بگیرید معامله کنید، اصلا نیاز به فورکست نداره. شما فقط این رو بدونید که کجا میتونید بای کنید، تارگتتون کجا باشه، استاپتون کجا باشه و کجا میتونید سل کنید به همین ترتیب. پس دنبال این نباشید که آقا بتونید تا 6 ماه آینده حرکت قیمت، به چه دردتون میخوره؟ اینا همش دکوره، اینا همش تزیینه، اینا همش یه جوری ابزاری هست برای اینکه مثلا پوز بدیم بگیم سبک من بهتره، سبک تو بهتره، سبک منم فلانی بهتره. به هیچ دردمون هم هیچ وقت نمیخوره که چی بشه. همین که من این توانایی رو پیدا کنم بتونم تا 5 دقیقه 15 دقیقه 30 دقیقه 1 ساعت بتونم مثلا در روز
2 تا 3 تا ترید، 2 تا اسکل، 3 تا اسکل بگیرم و در روز مثلا 3% حسابم هم سود کنم، در ماه میکنه خودش 60%. و اصلا شما هرچی هم که ببینی یه بازه نرمال در ماه 20-30% هست. بنابراین فکر اینجور چیزا بیاد بیرون و اصلا سعی نکنید هی بخواید پیش بینی کنید، حدس بزنید و اینا کار رو خراب میکنه. سعی کنید شما دنبال این باشید آقا الان تو این ناحیه من کجا میتونم بای بزنم، به کدوم تارگت. اینکه 6 ماه آینده قیمت با چه پترنی، با چه شکلی، با چه مسیری به کجا رسیده و واکنش میده نمیده چه جوری، اصلا به دردتون نمیخوره. 6 ماه دیگه که شد میره اونجا شما اسکلپتون میگیری، اصلا نیاز به این داستان ها نیست که فورکست بخوای بدی. یه سری سوالم پرسید در مورد اندازه کندل های داخل بیس. خب ترجیحاً که معمولا کندل های داخل بیس یک حالت تصمیم گیری دارن، مثل کندل های فرفره یا حالا داجی، و کندلی که نشون میده خرید و فروشنده توی تعادل هم به یک برابری هستن، حالا تا جایی که عدم تعادل ایجاد بشه و بخواد اون حرکت شارپ صورت بگیره. و این علاوه بادیش و علاوه طول، یعنی دو سر شادو اون اندازه باید خیلی کوچیک و جمع جور باشه. خب خیلی بزرگ باشه که دیگه خیلی بیس قابل اعتمادی برای ما نیست و نخواهد بود. و اما بریم سراغ مطالب اولیه. ما این جلسه میخوایم 2 تا مبحث رو بررسی کنیم، سطوح سواب و سواب من انگلیسیم خوب نیست، شما به بزرگی خودتون ببخشید، و الگوی کپس که اون تحت عنوان کپس آن پرایس میشناسیدش. به صورت مقدماتی، چون هم اون بحث سطوح سواب و الگوی کپس، حالا الگوی کپس کمتر، اون مطلب اول رو در آینده خیلی در موردش صحبت خواهیم کرد. الگوی کپس رو هم ما تقریبا میتونم بگم 60-70% رو 80% رو میگیم و یه سری چیزاش رو چون نیازم به یه سری از مفاهیمی که بلد باشیم در آینده میگیم و خیلی ازش استفاده میشه تو خیلی حتی از پترن های و ساختارها. دوستان ما گفتیم یه سری مناطق داریم تحت عنوان بیس ها. من این پایین بیامون قلم لیزریه رو پیدا کنم ایناش. ما گفتیم خیلی از مناطق هستش برای ما تحت عنوان بیس هایی که حالا یا دیمند هست یا سپلای هست، که حالا گفتیم میشه تقاضا وقتی زیر قیمت، وقتی بالای قیمت باشه مثلا این ناحیه مثلا میشه سپلای. و ما گفتیم انتظار واکنش به این نواحی رو داریم، ولی خیلی وقتا میبینیم که اصلا این نواحی بدون که قیمت هیچ گونه اعتنایی بهش بکنه شکسته شده و رد میشه. دوستان یه جمله‌ای هست میگه که ما هر جا توی حالت منطق عرضه و تقاضامون میگیم اگر ذهنیت بر فرض مثال خرید نباشه قطعا ذهنیت فروش هست و بالعکس، اگر ذهنیت فروش نباشه قطعا ذهنیت خرید هست. این یعنی چی؟ یعنی در واقع جایگزینی اوردرها به جای یکدیگر. حالا یعنی چی؟ یعنی که آقا من اینجا خب طبیعتا یک دیمند هست خوب، فاصله زیاد، حرکت شارپ و انتظار دارم اینجا قیمت بیاد بای داشته باشه، یعنی ذهنیت خرید وجود داشته باشه، ولی قیمت بیاد ردش میکنه. اگر زمانی ذهنیت خرید اینجا نباشه مطمئناً اوردرهای فروش قرار گرفته، اصلا برای همینه که قیمت اینجا شتاب گرفته اومده پایین و این اوردرهای فروش همش پر نمیشه و قیمت مجدد برمیگرده به این ناحیه، اوردرهای فروش خودش رو پر میکنه و ادامه حرکت میده. حالا ترجمه این اصطلاح سواب یا سطوح سواب در واقع سطوح مبادله‌ای ترجمه شده، ولی خب بیایم یه مقدار حالا خیلی ما تو قید و بند اسم نیستیم، یعنی که بگیم اسمش دقیقاً چی باشه، ما اسم درستش رو میگیم و این در واقع همون بحث چنج آف پولاریتیه که توی سطوح کلاسیک اتفاق میفته و ما یه جوری میتونیم بگیم آقا این سطح در واقع نادیده گرفته شده و به عنوان یه سطح نادیده گرفته شده در حرکت بعد بهش واکنش میدیم و قیمت اینجا دیگه سطح رو میبینه و میبینیم که حالا پس اینجا وقتی ذهنیت خرید وجود نداشته مطمئن میشیم که ذهنیت فروش وجود داشته و از اینجا اوردرهای فروش پر شده و حرکت ادامه پیدا. و بله همونطور که گفتیم ناحیه‌ای که ذهنیت خرید داشت الان ذهنیت فروش داره و بالعکس، یعنی تا زمانی که ببینید این ناحیه به عنوان یک دراپ بیس رالی اگه در نظر بگیریم، تا زمانی که حالا اینجا یک بیس هستش دیگه قیمت میخورد و ذهنیت خرید بود حالا تا حد کمی، ولی اینجا نگاه کنید
می‌بینیم که بعد از اینکه قیمت رد شده اومده و حالا دیگه اینجا این ذهنیت اینجایی که یک بیس بود دیگه حالا یک ذهنیت فروش ایجاد کرده برای معامله‌گران و اوردرهای فروششون رو اینجا میزنن و بنابراین قیمت بار اول بار دوم بار سوم که دیگه کلا رفت تا اون پایین. اینجا هم نوشتیم دیگه هر سطح عرضه یا تقاضای شکسته شده داره ویژگی خاصی است. آنجایی که سفارشات فروش بیشتری وجود داشته، یعنی محل سفارشات ما یعنی همون بیس ها، پس از شکست سفارشات خرید در آن قرار میگیره و به طور برعکس برای تقاضا. این بدین معنی است که در بازگشت به سطح شکسته شده واکنش قیمتی وجود دارد و این سطوح حالا همون مبادله یا سطوح سواپ میگویند که به این صورت که اینجا دیدیم واکنش میده قیمت بهشون. چند تا مثال که در واقع یک مثال قبل و بعدیه، منتها خب چند بار جواب دادیم. اینجا یک بیس تقاضا بوده، یک دیمند بوده، قیمت میاد اینجا یه مقدار درجا میزنه توی خود همین بیس و میاد ردش میکنه. حالا وقتی اینجا ذهنیت خرید وجود نداشته و قیمت ردش کرده، چی وجود داره؟ قطعا ذهنیت فروش وجود داره و میبینید اینجا رو من اومدم یه مقدار تو دورنمای بیشتری براسش که این هم برخورد اول است که اینجاست، دوباره قیمت بهش رسیده، و بعد که رد کرده اینجا نگاه کنید دوباره رد کرده و همینجا وقتی اوردر فروشی دیگه اینجا نمونده و قیمت ردش میکنه، حالا اوردر خرید اینجاست، پس میاد میزنه و میره بالا. گفتیم واسه چه الگوی کپس دیگه. حالا البته کپس به اختصار بهش میگن کپس، در اصل الگوی کپس آن پرایس هست. حالا علت این که چرا اصلا اسمش کپس آن پرایس هست رو شاید خیلی از اساتید و بزرگانمون که ما همیشه مدیونشون هستیم به اشتباه ترجمه کردن و به اشتباه بیانش کردن. تو جلسات بعد ما در موردش صحبت میکنیم که آقا این بحث کپس یا همون کلاه یا میگن کلاه گذاشتن سر قیمت یا حالا این ترجمه‌ای که هست داستانش چیه و چرا اصلا اسمش کپس شده، چرا همه کپس‌ها جواب نمیدن، چه شرایطی باید داشته باشه. حالا مثلا جلوتر میگیم مثلا یا باید با فشردگی یا باید مثلا بیس این پل حرکتی رو مثلا انگالف کنه و خیلی وقت هست ما این حرکت رو هم میبینیم ولی باز واکنش اینجا نمیبینیم. علتش چیه؟ به خاطر اینکه اصلا اون کپس نیست، صرفا یک ریورس هست که اتفاق افتاده و اونجاست که متوجه تفاوت کپس با یک حرکت برگشتی و ریورس میشیم و میفهمیم که اصلا چرا اسمش کپس هستش. بحث الگوی کپس چیه دوستان؟ ببینید ما یه رالی بیس دراپ و یه دراپ بیس رالی داشتیم. یه رالی بیس گفتیم مثلا یه حرکت صعودی، تصمیم گیری و بعد ریزش. ببینید وقتی قیمت میاد یه رالی داره، با یه حرکت پر مومنتوم یک پل حرکتی اصطلاحاً میزنه به سمت بالا. خب یه سری از معامله‌گران که نه، مؤسسات و بانک‌هایی که هستن میان سیو سود میکنن به هر حال بعد از این حرکت شارپ و این باعث میشه که قیمت شروع کنه درجا زدن و یا حتی یه مقدار پایین اومدن و شکل و شمایل یک فلگ رو یک پرچم رو به خودش میگیره و یک مثلا توی رالی این تصمیم گیری که ایجاد میکنه شکل و شمایل یک مثلا بولیش فلگ رو میگیره که آقا مثلا این فلگ اندازه مثلا تو تخیلات اون اندازه طول این میله قرار رشد بکنه بره بالا و در واقع این ذهنیت رو برای همه ایجاد میکنن و صرفا این فلگ، این پرچم یک دام هستش برای معامله‌گران کوچیک‌تر که وارد دام بحث بای بشن و در نهایت این مؤسسات و بانک‌ها با زدن استاپ اینا و جمع کردن نقدینگی مورد نیازش یک حرکت ریزشی رو اینجا انجام بده. حالا شاید بگیم مگه مؤسسات بیکارن که بخواد بیاد استاپ مثلا $10 $20 منو بزنن؟ نه، $10 $20 من براش مهم نیست، ولی وقتی تعداد بره بالا، مثلا چه می‌دونم این $20 زد در 10 میلیون نفر بشه، مثلا بشه $200 میلیون، اون موقع یه مقدار اهمیتش بیشتر میشه براش و خب حالا مطمئنا خیلی بیشتر $10 خواهد بود. مثلا حالا اونایی که خارج از ایران هستن و مبالغ بیشتری رو سرمایه گذاری میکنن توی این بازارها، خب طبیعتا مثلا میاد ریسکش روی همچین معامله یهو مثلا $100 هست، $70 هست و خب وقتی این 1 میلیون نفرم که باشن توی این داستان میشه مثلا $700 میلیون، $1 میلیارد و اون موقع است که این رقم یه مقدار چشمگیرتر میشه. نشانه های جهت واکنش در محل بیس یا همون کپس که گفتیم یه سری نشانه ها میتونیم ازش پیدا بکنیم که آقا وقتی قیمت برگشت واکنش میده یا نه، یا باید آقا مثلا بر فرض ما یه کپس اینجا این قیمت داره برمیاد خیلی با حرکت سی پی یا کامپرس برگرده به این ناحیه
و خیلی فشرده بخواد برگرده به این ناحیه و اگه به این صورت برگرده خب ما انتظار واکنش ازش رو داریم. یا من این خط رو این پل حرکتی که گفتیم تشکیل میشه، خب از یک بیس این پل حرکتی شکل میگیره دیگه. زمانی که قیمت بیاد بیس این پل حرکتی رو اینگالف کنه و این کف رو بزنه، حالا ما الان میگیم این کف رو بزنه تا بعدا ما مفهوم اینگالف آشنا بشیم، یعنی که از این ورش بزنه بیرون یه مقدار، ساده و مقدماتیش. و در آینده که برمیگرده ما میتونیم توی این کپس انتظار واکنش داشته باشیم و این فکر میکنم اگه اشتباه نکنم نمیدونم یا توی یورو یو اس سی هست یا توی یورو جی پی وای، مطمئن نیستم که همین تازگیام، یعنی من همین صبح در واقع پاورپوینتش رو تهیه کردم، اسکرین شاتش رو از همونجا گرفت. ببینید خیلی ساده میاد بیس رو اینگالف میکنه و بعدن که برمیگرده به این ناحیه فیک بریک اوت شده یا فیک اوت شده که بعدن حالا در مورد این فیک اوت ها خیلی حرف داریم و اصلا یکی از اون مباحثیه که گفتیم همین کپس خیلی توش کاربرد داره. میرسه ما میدونیم که واکنش میده و میاد پایین. الان یه آقا شکم یورو یو اس سی بود یا ای یو دی یو اس تی، حالا چک میکنیم وقتی بریم رو چارت. پس به این صورت ببینید الان یه مثال دیگه هم که بخوام بزنم، البته این درست نیست این مثال به علت اینکه این خودش یک واکنش هست ولی خب نداره. این یک بیس حرکت، پل حرکت، این پل، این حالا فشردگی تایم پایین مشخصه، کفش رو در واقع اینگالف میکنه و بعد که به این بیس برمیگرده که این ناحیه هستش میبینیم که واکنش میده. چند مثال از کپس ببینید، اینجا یه حرکت، یک بیس، یک پل حرکتی و کپسی که اینجا داریم برمیگرده اینگالف میکنه و وقتی میرسه به این ناحیه مجدد واکنش میده میاد تا این پایین. این چه در واقع نمودار چی هستش؟ این مال بیت کوین هست. فکر میکنم تو جلسه اول دوم بود یا نه توی کانال گذاشتیم که قشنگ همینجا فورکست رسیدن به این ناحیه و دقیقا واکنش به همین ناحیه رو ما داشتیم از بیت کوین. مجدد اینجا میبینید یک حالا اومده اینجا یک بیسی رو تشکیل داده، یک پل حرکتی، تصمیم گیری، کپس اومده این بیس این پل رو اینگولف کرده و در آینده زمانی که رسیده به این بیس واکنش داده بهش. بیایم روی نمودار و یه مقدار روی نمودار بخوایم بررسی کنیم و این هم همون مثالی بود که الان توی پاورپوینت با هم دیگه دیدیم. بریم چند تا مثال اول از اون بحث ساب لول ها صحبت کنیم و بعد بریم سر وقت کپس ببینیم چه جوری. AUDUSD بود اون ارزی که شک داشتیم. خب ببینید الان مثلا بر فرض مثال این ناحیه یه دیمند بوده، یک محدوده تقاضا بوده، حالا یه واکنش کوچیکم یه بار داده و زمانی که قیمت ردش میکنه یعنی دیگه اوردر خرید اینجا وجود نداشته و هرچی مونده اوردرهای فروش هست و قیمت وقتی برمیگرده بهش واکنش میده. عرضم به خدمتتون که ببینیم میتونیم یه مثال پیدا کنیم. ببینید حالا بریم تا این پایین هم متوجه میشید. بذار من رنگش رو درست کنم. اینجا برای یک حرکت یه مدت تصمیم گیریه دیگه، اگه من برم تو 2 ساعته احتمالاً بهتر مشخص باشه. میبینید بیسم و زمانی که قیمت ردش میکنه وقتی اینجا اوردر فروشی دیگه وجود نداره، پس چی وجود داره؟ در اصل اوردر خرید وجود داره و میبینیم که مثلا من این مقدار بیشتر پولش بدم و بعد از اینکه قیمت میاد از این ور رد میشه، این رد شدنه به چه معنی؟ یعنی همه سفارشاتش دیگه پاکسازی شده، برمیگرده و دفعه بعدی که برمیگرده دیگه هیچ سفارشی وجود نداره و قیمت دچار ریزش بیشتر میشه چون که دیگه اینجا صدراش نیست. خب من اینو پاک کنم و یه چیز ساده‌تر حتی نشون بدم. ببینید اینجا رو، اینجا اگه بگیم یک رالی بیس دراپ، حالا میریم الان تا این پایین تر هم بعدا چک میکنیم ببینیم کپس بوده یا نبوده.
وقتی رد میشه یعنی قیمت دیگه سفارش فروش نیست، پس حتما سفارش خرید هست اگه در آینده قیمت بهش برسه. میبینید زمانی که قیمت در آینده بهش رسیده تنها چیزی که توش مونده بود سفارش خرید بود. ببینید این ناحیه رو اینجا یک بیس دیگه، یک رلی بیس رلی دوباره رلی. حالا اینجا بیسش خیلی زیاده، این خوب نیست، ولی اینو میخوام بهتون بگم. ببینید زمانی که قیمت برگشته دیگه به این تقریبا ناحیه بیسی که تقریبا توی این ناحیه هست اعتنایی نکرده و من اینو باید بدم بالاتر البته و بدون هیچ نه این شادو اینجا رو ندیدم ببخشید، و بدون هیچ اعتنایی اومده اینو رد کرده و بر خودش رفته پایین. خب ما اینو ادامه میدیم. چه اتفاقی افتاد؟ جلوتر چه اتفاقی افتاد؟ قیمت اومد وقتی بهش رسید واکنش شد. حالا بگیم شاید اینجا زده بیرون، پس چرا؟ احتمالا اگه ما بریم تو دل این حرکت محدوده دقیق تری رو میتونیم مشخص کنیم. آره ببینید چند تا اصطلاح حالا بعضا بهشون میگن بیس های پلکانی، یا حالا به صورت یک سی پی اومده و خب تقریبا این ناحیه و حالا که بریم بالاتر ببینید این ناحیه میشه حالا ناحیه، حالا ترید رو همچین ناحیه میصرفه در انتهای این ناحیه. آره اگه زمان قیمت ها اینجا اومد شما با یه همچین استاپی مثلا میتونید وارد پوزیشن بشید، ولی اینکه اول همین ناحیه وارد بشید نه، ولی مثلا اینجاها میصرفید چون دیگه ریسکتون کم میشد و به این صورت. و این بحث فیک بریک اوت هم که حالا در آینده بهش خواهیم پرداخت در اصل همینه، این که میگیم آقا فیک بریک اوت اتفاق افتاده و نمیدونم چی شده و در اصل فیک بریک اوت نسیم خودشو به ناحیه اصلی رسونده و خب یه حالت پول بکی که اینجا ایجاد میشه برای شما در آینده محل معامله خواهد بود. من اینم پاک کنم به این صورت تا هم ببریم یه مقدار بالاتر و میبینیم که این همچین اتفاقی. و حالا فلان روی ساپ لولیم، ولی حالا یه مثال بیس هم بزنیم. ببینید این پول حرکتی که بیسش اینجا بود اومده قیمت از این ورش زده بیرون، پس در آینده زمانی اگر به بیس ما برسه قیمت ما انتظار واکنش رو داریم ازش. برگردیم سر همون بحث سواب لول ها. ببینید اینجا یک بیس بوده و زمانی که دیگه توی این بیس سفارش فروشی وجود نداشته باشه تنها چیزی که توش باقی میمونه این سفارش خرید هست. یعنی وقتی رد میشه دیگه اینجا اوردرهای خرید وجود داره و زمانی که قیمت یه شادو میزنه به این ناحیه میبینیم که پرتاب میشه به سمت بالاتر و در واقع یه جورایی ما حالا این مثال اینجا هم از بیس بزنیم. این بیس حرکتمون، این پل حرکتی اومده ردش کرده و در آینده زمانی که بیسمون برسه ما انتظار واکنش رو داریم ازش به این صورت. و شما خیلی ساده هر بار میتونید بیاید مثلا با یه تاییدیه حتی وارد بشی، یه بار با بریک اوت این وارد بشی و فرض مثال دفعه بعدی با بریک اوت این بیای مثلا ریسک فری کنی، دفعه بعد بیای با بریک اوت این حجم اضافه کنی، نمیدونم بعد پایینتر بیای مثلا تو روند مینورت بیای مثلا با بریک اوت این دوباره ریسک فری کنی و تا کجا نگشتیم که اونو دیگه میره تو بحثای آیندم. اینجا رو ببینید دوستان، اینجا یک دیمند بود، یه واکنشی هم داد، ولی وقتی ردش کرد دیگه تنها چیزی که توش باقی مونده بحث سفارشات فروش هست، دیگه هیچ تقاضایی اینجا نیست.
و اگه من اینو یه مقدار ادامهش بدم در آینده ببینیم چه واکنشی بوده در آینده نسبت بهش. خب بازا به یک لول مهمتر اومده واکنش داده و اونجا رو گفتیم. حالا این ناحیه مثلا یک دیمند بوده و بازه بارمش واکنش و وقتی رد شده میبینیم که تنها چیزی که توش باقی مونده اوردرهای فروش بوده. یا تا زمانی که بازار برگشته اون ناحیه مربوط بهش که توی حرکت بعدی ایجاد میشه رو رد کرده و اومده حالا به سمت بالا بردتش. ما اینو پاک کنیم و ببینید اینجا یک رلی بیس بیسش خیلی یه جورایی بزرگ شده، ولی حالا اگه در نظر بگیریمش میبینیم که همین اتفاق افتاده در اصل. بریم بالاتر. این دیگه نمیشه بیس گرفتتش و اینجا رو در آینده قیمتش نرسیده فکر کنم، ولی من همین اگه بیام یه تایم فریم پایین تر و دیگه تا اینجا بیشتر نشون نمیده انگار. خب هیچی، پس بدون تایم فریم روزانه بهتون نشونش میدم. من همین اگه بیام یه موقع درشتش کنم میبینید بعد از اینکه اومده رد شده تو 4 ساعته چه شکلی نشون داده میشه. تو 4 ساعته این شکلی میشه، تو این رد شدن این شکلی میشه. بعد این شادو هست اومده بالا یه همچین حالتی و بعد به این صورت میبینید این شادویی که تو این کندل اومده. من اینو بزرگش کنم. این شادویی که تو این کندل اومده بالا و این در واقع همون بحث جایگزینی اوردرهای فروش به جای خرید هست. بیایم دوباره اینجا یک ناحیه رو مشخص کنیم. من اینو پاک کنم که قاطی نشه. ببینید اینجا اومده وقتی رد شده تنها چیزی که توش باقی مونده اوردرهای فروش بوده و دیگه هیچ تقاضایی توش نبوده. اینجا هم دوباره رسیده و حرکت به سمت پایین ادامه داشته. بریم در آینده اینو بررسی کنیم ببینیم به چه صورت اتفاق افتاده. من اینو پاک کنم بالایی رو. ببینید اومده ردش کرد دیگه تنها چیزی که توش باقی مونده اوردرهای فروشه و حالا وقتی میخواد یه فروش انجام میده و دیگه حالا بعد از این هم 2-3 باری که واکنش داد رد شده ازش. و گفتیم برای ما چی مهمه؟ FTB ها یا همون First Time Back ها. این فعلا بحث مقدماتیشه، خیلی صحبت و نکته باید روش بشه، ولی فعلا در حال حاضر توی بحث این سواپ لول ها ما به همین میزان بسنده میکنیم و جلسات بعدی باز یه سری نکات رو بیشتر در موردش صحبت میکنیم. مثلا حالا توی FTR که برسیم بحث ایگنور لول ها، اونجا باز دوباره یه جورایی از همین مفهوم استفاده میکنیم. خب بریم حالا سراغ اینکه چند تا مثال در مورد کپس بزنیم با هم دیگه و یه مقدار ساختارهای بیشتری رو ازش ببینیم. و وقتی آدم مداوم شروع میکنه صحبت کردن اصلا گلوش خشک میشه و ناچار این سرفه ها هستش دیگه. شما از ما قبول کنید این سرفه ها رو در حین تدریس. من این رو پاک کنم همه رو. بریم اصلا روی عرض دیگه، بریم روی بیت. چون
پایین بود. خب بیایم فعلا با همین روزانه باشیم تا بریم تایم‌های پایین‌تر. خب تایم پوینتر خوش کپس حساب میشه، ولی فعلا اینجا حالا خیلی نمیشه کپس گرفتتش. انگاری که بیت هم خیلی تو روزانش چیز قابل توجهی نیست انگار. چرا اینجا موند؟ خب اینجا رو ببینید، این بیس این حرکت، این بیس پل رالی که بود، تصمیم گیری محدود بیس از این کندل تصمیم گیری تا انتها، بعد اگر رد کرد زمانی که در آینده برمیگرده بهش واکنش داریم. خب بریم با تایم‌های پایین‌تر که بتونیم مثال‌های بیشتری ازش بزنیم. خب این حرکت خیلی قشنگ نیست بر اساس اون چیز ترتمیزی که می‌خوایم به شما نشون بدیم. یه چیز خیلی ساده و شسته رفته نشون بدیم تا حالا فعلا متوجهش بشید تا برید سراغ تمرین کردنش. ببین یک جورهای این هم یک کپس لحاظ میشه دیگه. وقتی اینگالف میکنه این ناحیه کپس در آینده که بهش میرسه، ولی خب احتمالا این ناحیه مال یک تایم بالاتر باشه. من اگه علامت بزنم احتمالا مال روزانه است. آره ولی تو روزانه بحثی که هست اینه که دیگه این ما اینو کپس نمیدونیم. تو 4 ساعت حالا من یه اشتباه کردم الان بهتون میگم اونم اینه که این بیس حرکتی باید تو تایم فریم خود کپس باشه. یعنی چی؟ ببین اینجا یک کندل دو کندل اصلا اونجا 6 تا کندل 7 تا کندل بود که پس ما اونجا کاری باشه نداریم. تو این تایم فریم بیس پل حرکتیشو نتونسته رد کنه و برای همین دیگه واکنش آنچنانی بهش نداده و رفته بالاتر. و ببینید اینجا رو، اینجا یک حرکت بوده کوشش ایناش یک حالا تایم پوینتر بهتر باشه. اگه مثلا 8 ساعت داشت عالی میشدین. یک بیس یک پل حرکتی اینجا یک تصمیم گیری بوده، اومده این بیس پل حرکتیشو اینگالف کرده رد کرده و در آینده زمانی که به خود کپس رسیده رو اینجا رو کپس میگیریم میبینیم واکنش داده و اومده ریخته. اینجا هم همینطور یه بیس وقتی رد کرده در آینده تقریبا به کپس، ببینید اینجا این بیسه بوده که اینگالفش کرده اول تو این کندل و اصلا ردش کرده شکوندتش و در آینده اگه حالا مثلا این ناحیه رو کل اینو بگیریم کپس تقریبا آره من اگه برم 4 ساعت خیلی قشنگ نمیشه دیگه. به این شادو اینجا وایسا این شادو بیا اینجا تقریبا با یه فاصله خیلی کوچیکی قیمت واکنش داده. و اینجام که اون داستانی که تعریف کردیم. بریم روی ارز دیگه، بریم رو طلا. به به طلا ما اینجا ریخت. خب من اینا رو پاک کنم. این یه پل حرکت ولی خب پل خیلی خوبی نیست دیگه. این حرکت باید شارپ باشه تقریبا، ولی حالا رد شده و زمانی که قیمت به کپس در آینده رسیده ببینید کپس شما میشه این ناحیه دیگه.
زمانی که در آینده رسیده واکنش داده بهش. یه چیز خیلی شسته گفته که بخوایم بگیم هم نیست متاسفانه. بریم تایم پایین تر. بیس پل حرکت ردش کرده، زمانی هم که برگشته به کپستون، به کپس شما اینجا میشه. این اتفاقی که اینجا افتاده یه داستان دیگه ای داره که حالا در آینده توی بحث پترنا بهش میپردازیم، ولی برای همین اصلا تونسته واکنش بده. متاسفانه همشون یه رنج بودن تو تایم پایین تر که بخوایم نشون بدیم. خیلی مثال کمه انگار، در صورتی که یکی از مثلا اصلی ترین موضوعات هستش. باز به این نایه واکنش. ببینیم رقم یه موقع تایمای بالا که حرکات منطقی گذشته بهتر مشخص هست. من پاک کنم. اینجا رو ببینید، یک پل حرکتی بیس پلتون رد شده و پس این کپس شما در آینده واکنش خواهد داشت و زمانی هم که بازار رسیده میبینیم که واکنش داده بهش. پل حرکتیش خیلی قوی نبوده، ولی آره یه بیس اینجا داشته اومده رد شده، زمانی که در آینده به این برسه نشد. زنگ میکشم. به این صورت واکنش داره. بریم تا این بالاتر. خب بریم یه از دیگر رو ببینیم چیه. خب حالا توی هر روز همیشه پر از مثالای کپس بوده، ولی امروز که حالا ما بحث کپس هست نیستش. ببینید اینجا رو، بیس این پل حرکتیش نفوذ شده بهش، میبینید این شادو آبیه رو، و زمانی که به خود کپس برمیگرده ما واکنش میخوایم ازش. اینم برگشت واکنش. بریم بالاتر کمی.
تقریبا پل حرکت رد شدن زمانی که به خود کپس میرسه واکنش. خب بریم باز توی یک عرض دیگه. USC CAD معمولا خوب هستش و ببینید مثلا همین ناحیه رو اینا تایم فریم های پایین تر بهتر مشخص میشه. این بیس اون پل حرکتی به سمت بالا توی کندل قرمز رد شده و زمانی که قیمت در آینده به کپس برگشته واکنش میده. حالا این که دقیقا کدوم ناحیه توی کپس قرار واکنش بده و تقریبا میشه به این ناحیه. چرا به این ناحیه؟ دیگه این میمونه برای جلسات خیلی خیلی بد. خب با فرض مثلا بیس این پل حرکتی انگار نشده، بنابراین قیمت واکنش آنچنانی به این ناحیه نمیده و رد میشه. و چه اتفاقی بعد رد شدنش افتاده؟ اون بحث چی بود؟ سواب لول. دیگه وقتی اوردر فروش توش نیست، اوردر خرید توشه. پس اینجا شما میتونید یک بای انجام بدیم و اینجا رو ببینید این یک کپس. اگه این ناحیه رو در نظر بگیریم خیلی حالا خیلی درست نیست این ناحیه، ولی خب بیس پل حرکتی رد شدن برگشت. دوستان فقط یه چیزی من بهتون بگم، ما الان خیلی به صورت مقدماتی و ساده داریم بررسی میکنیم و بعدن که بریم سراغش به این سادگی و به این راحتی هم اصلا شاید یه سری چیزا فرق بکنه با این چیزایی که الان داریم میگیم. رد کردن این بیس پل حرکتی، رسیدن به اون کپس اصلیمون و واکنشی که بازار بهش داره. احتمالاً مال روزانه شاید بشه، تو روزانه بررسی کرد. مال 8 ساعت است بیشتر تا روزانه. بیشتر مال 8 ساعت است. بله. و این هم از بحث الگوی کپسان پرایس که ما حالا باز سعی کنیم تا حد امکان مثالای متفاوت ازش نشون بدیم، ولی از اونجایی که خیلی زیاد نیست، یعنی فعلا چون مقدماتی داریم میگیم اینقدر شسته رفته گفتیم نیست. باز من یه تا مثالی پیدا کنم. ببین مثلا اینجا رو برفرض مثلا اینجا یک پل حرکتی حرکت بیس پل رد شده، در آینده اگه به بیس برسه واکنش داره. حالا قیمت رسیده نرسیده؟ هنوز نرسیده. و یا مثلا همین خود این حرکت در آینده میتونه یک سواپ لول باشه و اگه قیمت در آینده بهش برسه ببینید تقریبا انتظار واکنش داریم. چرا به اون ناحیه واکنش نده دقیق؟ حالا بعدن که این جلوتر بحث FTR ها و نمیدونم اینگولف و FL ها و اینا صحبت کنیم میفهم که یه جورایی بهترین ناحیه این ناحیه هست در اصل. و من اینو با اجازهتون دیلیت کنم. یه مقدار من اینو بیام عقب‌تر بریم در آینده بریم همون دیلیه. ببینید که واکنش به همین محدوده هست در اصل و به این محدود واکنش. حالا این خطایی که من انداختم چی بودش تو 4 ساعته؟
در واقع بحث اینه که ذهنیت اصلی سفارشات داخلی یه بیس کجاست و اینشو اینجا انداخته بودم. شما حالا معمولا میتونید یه سری نشانه ها بذارید، مثلا بگید آقا اینجا خودش چون یه شادو یه کلاسیک بوده میتونم مثلا انتظار رسیدن بهش داشته باشم. من خودم شخصا یه موضوع دیگه استفاده میکنم، حالا خیلی مربوط به آرتی هم نیست ولی در آینده اگه وقت اضافه اومد در موردش هم صحبت میکنیم و این میشه اون ناحیه‌ای که من ناحیه اصلی میدونم. یه مقدار مشخص‌تر کنم خطشو و به این صورت. و تقریبا این مدل یه تا حدی میتونیم بگیم تقریبا صفر پیپ عمل میکنه و در مورد همه گرا هم هست. حالا چه میخواد کپس باشه، چه میخواد در واقع FTR باشه، میخواد FL، فرق نداره چه بیسی هستش، در مورد همشون عمل میکنه. خب فکر میکنم اندازه کافی صحبت شد و بعد نیست بریم چند تا عکس از اینجام نگاه کنیم با هم. ببینید یک تقاضایی هست وقتی شکسته میشه، میبینید این ورم دوباره یک بیس ایجاد شده. این میشه ناحیه چرخیده شده ما یا همون سواب لولمون. و شما حالا مثالای بیشتری هم خواستید ببینید میتونید توی اینترنت بر فرض مثال سرچ کنید و مثالهای بسیار بسیار متعددی توی اینترنت هست و میتونید ازشون استفاده کنید. ببینید یه حرکتیه، یک بیسیه، قیمت میاد این پل حرکتی که توی این دوتا شادو یا رلی بیس رلی پاسکاری کندلا که حالا اسمش در توی سبک آقای آلفونسو بهش میگن اینترچنج زون رد میکنه و وقتی برگشت میزنه به کپس بیشتر میریزه. ایشالله که جلسه براتون مفید بوده باشه، ایشالله که لذت برده باشید. دوستان خسته نباشید، ایشالله که همیشه پرسود و دلتون شاد باشه.